درود بر شما. به اخبار این ساعت از یک با من اسما هوشمند خوش آمدید. زمین لرزه نسبتاً شدید به بزرگی 5.3 ریشتر منطقی از رشته کوههای هندوکش را تکان داده و لرزه آن در بخشی از افغانستان، پاکستان، تاجیکستان نیز احساس شده است. بر اساس گزارش مرکزی زلزله نگاری ایالات متحده، عمق این زمین لرزه را 198.8 کیلومتر ثبت شده است. مرکز این رویداد ولسوالی جرم در ولایت بدخشان اعلان شده است. گزارش ها حاکی است که این زمین لرزه در ولایت های کابل، پنجشیر، پروان، کندوز، کاپیسا، خوست، کنر، سمنگان و بغلان نیز احساس شده است. تاکنون گزارش از تلفات یا خسارات احتمالی این زمین لرزه منتشر نشده است. نورالدین عزیزی وزیر صنعت و تجارت امارت اسلامی در حاشیه چهارمین دور مجمع آنتالیا با عمر بولات وزیر تجارت ترکیه دیدار و گفتگو کرده است. به گفته وزیر صنعت و تجارت افغانستان، دو طرف در این دیدار پیرامون گسترش روابط تجاری، افزایش سطح مبادلات اقتصادی و بررسی فرصت‌های سرمایه‌گذاری در افغانستان بحث و تبادل نظر کردند. در این نشست همچنان تاکید شده که توسعه همکاری‌ها در بخش‌های صنعت و زراعت می‌تواند نقش مهمی در تقویت اقتصاد افغانستان ایفا کند. مقام‌های افغان از سرمایه‌گذاری ترکیه نیز دعوت کردند تا در پروژه‌های تولیدی افغانستان سرمایه‌گذاری و مشارکت داشته باشند. سازمان پیمان امنیت جمعی اعلام کردند که سرمنشی این سازمان در دیدار با رئیس جمهور قرقیزستان درباره مسائل امنیتی منطقه گفتگو کرده است. به گفته این سازمان، در این نشست موضوعات مهم امنیتی به ویژه وضعیت افغانستان و تحولات خاورمیانه مورد بررسی قرار گرفته است. در این دیدار دو طرف بر تقویت همکاری‌های امنیتی، تامین صلح در منطقه و ادامه تلاش‌ها برای حفظ ثبات در مرز میان تاجیکستان و افغانستان تاکید کردند. دونالد ترامپ در اظهارات تازه خود هشدار داده که در صورت عدم دستیابی به یک توافق بلند مدت برای پایان تنش‌ها تا روز چهارشنبه احتمال دارد آتش‌بس با ایران تمدید نشود. ترامپ در گفتگو با خبرنگاران گفته است که در کنار ادامه فشارها از جمله محاصره بنادر ایران در صورت نیاز گزینه اجرای حمله‌ها نیز مورد بررسی قرار خواهد گرفت و افزوده است که اولویت ایالات متحده جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح اسلحه‌ای است. وزارت خزانه‌داری ایالات متحده اعلان کرده که معافیت مربوط به خرید نفت تحریم شده روسیه از طریق مسیرهای دریایی را برای یک ماه دیگر تا تاریخ 16 ماه می تمدید کرده است. بر اساس این اعلام، هدف از تمدید این معافیت افزایش عرضه نفت در بازارهای جهانی و جلوگیری از کمبود احتمالی عنوان شده است. گفته می شود این اقدام در حالی صورت می گیرد که تنش‌های ژئوپلیتیک از جمله تحولات مرتبط با ایران بر ثبات بازارهای انرژی تاثیر گذاشته است. بیننده های عزیز، این بود اخبار این ساعت. تا اخبار بعدی، بدرود.